پول نمیخوام خانم. خیلی برام جالبه تو با اون همه دبدبه و کپکپه حالا اینجا تو این وضعیت. ول کن بابا، من دیگه حوصله تو سری خوردن ندارم. هر فکری میخوای بکن، هر چی میخوای بگو، فقط برو. ولی آخه تو حقت نبود. تو باهوش خوشتیپ نکنه حرومخوری کردی افتادی به این روز. کاش تو این دنیا همه آدما به حقشون میرسیدن، اون وقت خیلی جا عوض میشد. به نظر که حرومخور بودم الان جام اینجا بود، به پشت یه بنز عشق میکردم. پس چی به سرت اومده؟ قیمت خونه و ماشین دیدی؟ اینجا اگه تو میخوای خوب زندگی بکنی یا باید حرومخور باشی برای همه بمالی یا بابات پولدار باشه. اینا رو که نداشته باشی میدونی که تنها چیزی که پات میمونه شلوارته، اونم تازه اگه خیلی زرنگ باشی. ول کن اینا رو، برو تا شب نشده من کارتونا جمع کنم، از گشنگی نمیرم. انگار واسه بالا رفتم وجود داره یه راه بمال، ولی خدا غرور داده به ما. چرا؟